شروع اپیزود 8 توی یه منطقه روستاییه. یه گروه کوچیک از بازمانده ها که دور هم دیگه جمع شدن. رهبر این گروه یه مبلغ دینیه که داره برای اعضا انجیل میخونه به اسم دیوید. یه دختر بچه کوچیک اینجاست به اسم هانا داره گریه میکنه. دیوید بهش نزدیک میشه و میگه دخترم من ازت محافظت میکنم، جای نگرانی نیست. پدر هانا کشته شده، جنازش رو هم برگردوندن، اما دیوید میگه فعلا نمیتونیم به خاک بسپاریمش به خاطر بارش شدید برف، اما بعد از تموم شدن زمستون مراسم براش میگیریم انشالله. ذخیره غذای گروه رو به تموم شدن و شکار و خوراکی هم خیلی سخت گیر میاد. رفیق و پیرو دیوید جیمز میگه اگه غذایی که داریم و جیره بندی هم بکنیم فقط یه هفته دوام میاریم، بعدش دیگه تمومه. بچه‌ها توی گشت اطراف میگن یه گوزن دیدن، نظرت چیه که بریم سراغش؟ و اما وضعیت جوئل چطوریه؟ الی با سوزنخ خیاطی که پیدا کرده بود زخم و بخیه زده و خونریزی قطع شده، اما این زخم اگه همینجوری بمونه قطعا عفونت میکنه و جوئل رو از پا در میاره. الی اسلحه جوئل رو برداشته و زده بیرون به خاطر اینکه چیزی برای خوردن هم باقی نمونده. بعد از یه گشت کوچیک یه دونه خرگوش میبینه. تا اسلحه رو سمتش نشونه میگیره، خرگوش پا میذاره به فرار، ولی در عوض یه شکار گنده‌تر پیدا میکنه، یه گوزن. الی نشونه میگیره، میزنه و تق، گوزن زخمی میشه. گوزن زخمی شروع میکنه به فرار کردن، اما قطعا خیلی دوام نمیاره. پس الی میفته دنبال گوزن کشته شده، ولی قبل از الی دیوید و جیمز پیداش کردن. یه شکار چاق و چله بی صحابی که صاحبش سر میرسه. الی اسلحه رو میگیره سمتشون و بهشون میگه که تفنگاشونو بزنن روی زمین. دیوید میگه گوش کن دخترم، ما نمیخوایم بهت آسیبی بزنیم، من یه واعظم، ما یه گروه کوچیک داریم همین نزدیکی، بینمون هم بچه هست، بچه‌ای که خیلی گرسنه‌شونه. خواهش میکنم شکارت رو با ما تقسیم بکن، ما هم در هر چیزی که بخوای و بهت تقدیم میکنیم. الی میگه خوبه، نیاز به پنیسیلین دارم یا هر داروی دیگه‌ای که برای عفونت خوب باشه. دیوید به جیمز میگه برگرده و داروها رو با خودش بیاره. توی این فاصله الی هم میره سراغ اسلحه ها و خالیشون میکنه. تا وقتی که جیمز برگرده دیوید توی یه کلبه آتیش روشن میکنه و میشینن منتظر. دیوید به الی میگه بگو ببینم اسمت چیه؟ الی اطلاعاتی نمیده به هیچ وجه. دیوید میگه ترک میکنم دخترم، اما ما باید به هم دیگه اعتماد کنیم. من شروع میکنم. خوبه؟ اسم من دیویده. قبل از شیوع معلم بودم، اما بعد از این اتفاقا احساس کردم که خدا رو پیدا کردم. تبدیل شدم به یه مبلغ، به یه مرد روحانی تا مردم رو به سمت نجات واقعی هدایت کنم. مشیت الهی همین بود که امروز ما همدیگر رو در اینجا ملاقات کنیم. الی میگه این فقط شانسه، این چرت و پرتایی که میگی اصلا معنی نداره. دیوید میگه شانس؟ من بهش اعتقادی ندارم. تو تمام این خلقت همه چیز یه رابطه علت و معلول داره. چند روز پیش چند تا از آدمای ما رفته بودن اطراف دنبال غذا و یه مردی که همراهش یه دختر بچه هم بوده برخورد میکنن و درگیر میشن. یکی از مردای ما کشته میشه، مردی که یه دختر هم سن و سال تو داره. دخترم دیدی همه چیز به هم دیگه مرتبطه؟ الان 2 نفر دوزارشون افتاده که داستان از چه قراره. الی که میفهمه اونی که جوئل کشتتش کی بوده و جیمز که سر رسیده و میفهمه باعث و بانی مرگ رفیقش کی بوده. اما جیمز به دیوید دستور میده که کاری باهاش نداشته باشه، داروها رو بهش بده و بذاره که بره. الی آمپول و قوطی دارو رو برمیداره و سری فرار میکنه. شکارم میمونه پیش دست جیمز و دیوید. سریاسه میره سراغ جوئل، اما نمیدونه که پنیسیلین رو چطور باید تزریق بکنه. پس مستقیم میزنه تو خود زخم به امید اینکه جوئل حالش بهتر بشه. مادر دختر بچه یعنی هانا مسئول پختن غذا واسه گروهه. براش گوشت آوردن که بریزه توی غذا. میپرسه این چه گوشتیه؟ اونم میگه گوشت گوز. چطور؟ اما مادر هانا خبر داره که توی اردوگاه هیچ گوشتی وجود نداشته. تو این چند وقت هم کسی شکاری نزده بوده. تنها گوشت قابل قیمه کردن گوشت شوهر خودشه. ولی خب حرفی نمیزنه چون نمیخواد واسه وعده بعدی خودشو قیمه کنن. همونو میپزن و ظرف میکنن و میدن به امت که بخورن. جیمز و دیوید برگشتن با گوزن شکاری که از الی کش رفته بودن. همه خیره به دیوید نگاه میکنن. جیمز داستان پیدا شدن قاتل پدر هانا رو به همه گفته. دیوید میگه درسته، پیداشون کردیم. نمیتونن خیلی هم دور شده باشن با وجود اون مردی که زخمی هم هست. فردا صبح گروه میفرستیم سر وقتشون تا ببینیم خدا چی میخواد. هانا میگه همشونو بکشی. دیوید بهش نزدیک میشه و میزنه توی دهنش و بعد رو به هانا میکنه و میگه درسته که پدرت مرده، اما من پدر تو هستم، پس احترام منو نگه دار. دیوید دعا میخونه و بعدم همه مشغول خوردن غذا میشن. صبح شده اما همچنان حال و روز جوئل به هم ریخته است. خبری از بهبودی انگار که نیست، ولی وضعیت زخم یه خورده بهتر شده. پس مابقی دوز دارو رو هم همون جوری تزریق میکنه. وقتی میره بیرون تا به اسب غذا بده میفهمه که انگاری یه سریا دارن بهشون
خودشون نزدیک میشن. وقتی میره چک کنه که ببینه کیه و چیه، میفهمه که بله دیوید برگشته با 4 نفر همراه واسه پیدا کردن جوئل و الی. دیوید میگه مردا رو پیدا کردید بکشید، اما دخترا رو زنده میخوام. الی چاقو رو به جوئل میده و میگه گوش کن جوئل، چند نفر دارم میان این سمتی، من میرم که دورشون کنم، اما اگه اومدن سر وقتت ترتیبشون رو میدی، فهمیدی؟ باشه. الی سوار اسب میشه و سمت دیوید شلیک میکنه تا توجهشون رو جلب بکنه، اما جیمز به اسب شلیک میکنه و الی از روی اسب میفته و بیهوش میشه. همه بالا سر الی جمع شدن میخوان خلاصش بکنن، اما دیوید اجازه این کار رو نمیده. دیوید الیو بغل میگیره و با خودش میبره. به بقیه هم میگه تا دنبال جوئل بگردن، اگه اونو پیدا کردن میتونن بکشنش، مسئله نیست. یکی از آدما اومده توی خونه. جوئل با شنیدن صدای پا با تمام دردی که داره سعی میکنه که از جاش بلند بشه. یارو میاد توی گاراژ. جوئل از پشت میگیره و خفتش میکنه و بعدش هم با چاقوی الی کارشو میسازه. نفر بعدی توی گشت زنی رفیقشو بیهوش روی زمین پیدا میکنه و جوئل اونو هم افقی میکنه. دست و پای هر دوتا رو بسته تا بفهمه الی رو کجا بردن. یارو حرفی نمیزنه. خب نزنه. جوئل هم رحمی به اینجور آدما نمیکنه. بعد از داغون کردن زانوی طرف بالاخره روی نقشه بهش میگه که گروه کجان و الی هم الان همونجاست. با تشکر دیگه کاری باهاشون نداریم. پس جوئل هر جفتشون رو خلاص میکنه. الی به هوش اومده. کجاست؟ توی یه دونه سلول. وقتی داره دنبال یه راه واسه خلاص شدن میگرده، نگاهش به یه چیزی میافته. گوشه بریده یه انسان. الی تازه میفهمه که اینجا چه خبره. این جماعت واسه سیر کردن شکم خودشون آدمیزاد میخورن. دیوید میگه میدونم ظاهر بدی داره، اما تو بگو چی کار کنم. اونا به من ایمان آوردن، من مسئولشونم، باید یه جوری شکمشون رو سیر کنم. البته به جز چند نفر کسی از این قضیه خبر نداره، اما میدونی چیه دخترم؟ اگه تو منو همراهی کنی میتونیم با هم همه چیز رو درست کنیم، به قدرت برسیم، شرایط گروه رو آرمانی کنیم. چیزی که من توی تو میبینم یه رهبر فوق العاده است. تو یه جنگجویی دخترم، تو سرسختی، بیا و به من بپیوند، من ازت محافظت میکنم. الی نزدیک دیوید میشه و بعدش هم زارت 4 تا انگشتشو ناقص میکنه. میخواد کلیدو از روی زمین برداره که نمیشه. دیوید شاکی میشه و میگه خودت خواستی، الان دیگه مجبورم سلاخیت کنم مثل قبلیا. جوئل هر جور شده خودش رو رسونده به همون آدرسی که از اون خدا بیامرزا گرفته بوده. یه رد خون روی زمین پیدا میکنه. میرسه به انبار پشتی اردوگاه، جایی که وسایل و کیف الی اونجاست و همینطور اسبی که مرده و چند تایی هم جنازه آویزون آدمیزاد آماده پختن. دیوید رفته و جیمز آورده. الی رو به زور میخوابونن روی تخت. الی میگه صبر کن من مبتلام، منو گاز گرفتن. جای زخم روی دست الی و جای زخمی که الی روی دست دیوید گذاشته معنیش اینه که دیوید هم قراره که مبتلا بشه. جیمز پشماش ریخته. دیوید میگه دروغ میگه، زخم قدیمیه، یه جایی کار داره میلنگه. وسط بحث و گفتمان بزرگان الی ساتور رو برمیداره و جیمز رو خلاص میکنه و بعدش هم جیم میزنه. الی میره توی سالن و مخفی میشه. یه تیکه آتیش از روی شومینه برمیداره و پرت میکنه سمت دیوید. دیوید جا خالی میده و پرده ها شروع میکنن به آتیش گرفتن. آتیش داره به سرعت بیشتر و بیشتر میشه. دیوید داره دنبال الی میگرده که الی با چاقو میذاره توی پهلوی مردک، اما خود الی همونجا گرفتار میشه. قصد دیوید دیوس آزار دادن الی. البته الی قصر در میره و با چاقو شروع میکنه به زدن. بالاخره درو باز میکنه و از اردوگاه فرار میکنه. الی وحشت زده است که جوئل میبینتش و سریع بغلش میگیره. جوئل میگه چیزی نیست، آروم باش دخترم، آروم باش. جوئل الی رو دخترم صدا کرد. واو. میرسیم به اپیزود آخر از فصل 1. شروع اپیزود با یه زن حامله است به اسم آنا. داره از یه چیزی فرار میکنه. توی دنیای پس آخر الزمانی از چی فرار میکنی به جز مبتلاها؟ وسط دشت خودش رو میرسونه به یه کلبه و میره داخل. پشت در یه صندلی میذاره تا مبتلا نتونه بیاد تو، اما متاسفانه این کافی نیست. چیزی تا زایمان آنا نمونده. حالش حسابی خرابه که مبتلا میاد توی اتاق. مبتلا به آنا حمله میکنه و میخواد گازش بگیره و بکشتش. آنا هم با یه چاقویی که آشنا به نظر میرسه ترتیب مبتلا رو میده. وسط همین گیرودار بچه هم یهویی به دنیا میاد. وسط همین گیرودار آنا میفهمه که مبتلا پاش رو هم گاز گرفته. الان قارچ به سرعت داره توی بدن و خونش جریان پیدا میکنه تا قبل از اینکه به بچه برسه و مبتلاش بکنه بند نافش رو میبره. آنا بچه رو بغل میکنه. شاید تنها وقتی که بتونه این حس رو تجربه بکنه همین الان باشه. آنا اسم دخترش رو میذاره
الی چند ساعتی گذشته، هوا تاریک شده، زخم هر لحظه داره بدتر میشه. مالین با چند نفر دیگه از فایرفلایا اومدن و آنا رو پیدا میکنن. اینجوری که مشخصه الان نزدیک بوستونی و اونجوری که مشخصه مالین و آنا همدیگه رو میشناسن، یه دوستی قدیمی بینشونه. آنا میگه بیا این بچه رو با خودت ببر. وقتی زخمی شدم سری بند نافو بریدم. الی سالمه، اسمشو گذاشتم الی. مالین ازت میخوام با خودت ببرش بوستون، ازش نگهداری کن. این چاقو رو هم بهش بده، یه یادگاری از طرف مادرش. یه خواسته دیگه هم ازت دارم، من نمیخوام مبتلا بشم. منو بکش مالین، همین الان. مالین چاله‌ای نداره، بچه رو برمی‌داره و مادرش رو هم با تیر خلاص میکنه. برمیگردیم به زمان حال. بعد از اتفاقایی که روز گذشته افتاد، الی دچار تروما شده و کم حرف و گوشه‌گیر. کاری که دیوید بی‌شرف می‌خواست بکنه و خاطره کشتنش با خشونت تمام. جوئل که می‌بینه اینجوریه تمام تلاشش رو میکنه تا از این حال و هوا درش بیاره. باش حرف بزنه، بخندونتش، اما تأثیر آنچنانی نداره. تقریبا راهی به شهر و بیمارستانی که توی نقشه علامت زده بودن نمونده. از بین ساختمونا رد میشن و میرسن به یه چیز عجیب، یه زرافه وسط شهر. این بهترین چیزی بود که میتونست حال الیو تغییر بده و کار خودش رو هم میکنه. ببین آدما رو از دنیا که حذف کنی، همه چیز چقدر میتونه قشنگ باشه. حیونا بدون سرخر و دردسر زندگی میکنن، واسه خودشون میچرن، اصلا لذت میبرن. جوئل برای الیو اتفاقایی که ممکنه توی بیمارستان بیفته نگرانه. واسه همین میگه ببین الی، اگه دلت میخواد میتونیم همین الان برگردیم سمت شهرک تامی، میتونیم اونجا زندگی کنیم، بی خیال فایرفلایا و آزمایش و هر چیز دیگه ای. الی میگه بابت نگرانیت ممنونم، اما این همه راه اومدیم، کلی سختی تحمل کردیم تا رسیدیم اینجا. به نظرم بیا تمومش کنیم. حالا هر اتفاقی که میخواد بیفته. من امید دارم که همین چیز درست میشه. جوئل در مورد یه موضوع عجیب صحبت میکنه، در مورد جای تیری که کنار گوشش هست. جوئل میگه یادته بهت گفتم که این جای خطا رفتن تیر طرفه؟ اون طرف خودم بودم. 2 روز بعد مرگ سارا نمیتونستم این دنیا رو دیگه تحمل کنم. تصمیم خودم رو گرفته بودم. ترسی هم نداشتم، اما نمیدونم چرا لحظه آخر دستم لرزید و نشد. الی میگه خوشحالم که نشد، اینطوری دیگه تو رو نمیدیدم. راست میگن که دردا رو زمان تسکین میده، مگه نه جوئل؟ جوئل میگه نه، درد منو زمان تسکین نداد، تسکینش تو بودی. دوتایی مسیر رو ادامه میدن. الی دوباره کتاب ددجوک رو در میاره و شروع میکنه به چرت و پرت گفتن که چند نفر بهشون نزدیک میشن و یه نارنجک و کنارشون میترکونن. جوئل بیهوش میشه، نمیفهمه چه اتفاقی میفته که بعد از چند ساعت توی بیمارستان چشم باز میکنه. اولین چیزی که میبینه لوگوی فایرفلایا و دومین چیزی که میبینه بانو مالینه. جوئل میگه الی کجاست؟ مالین میگه نگران اون نباش، توی اتاق عمله، حالش خوبه، کم کم دکتر میخواد کارش رو شروع کنه. جوئل میگه چی؟ عمل؟ چه عملی؟ دقیقاً داری کار میکنید؟ میخواد چه غلطی بکنی؟ مالین میگه دکتر گفته الی از زمان تولد قارچو توی بدنش داشته، باهاش رشد کرده، قوی ترش کرده، یه جورایی بدن الی با قارچ آلوده جنگیده و تونسته پادزهر و درمانو توی بدنش بسازه. دکتر میخواد اون از بدن الی بکشه بیرون و بعدش با تکثیر سلولی واکسن درمانی رو بسازه. خیلی نسبت به این قضیه مطمئنه که این چیزیه که بشریت رو میتونه نجات بده. ما بهش نیاز داریم. جوئل میگه وایسا ببینم، قارچ توی مغز مبتلا رشد میکنه، این یعنی؟ مالی میگه درسته، همینطوره. جوئل میگه نه یکی دیگه رو پیدا کنید. الی نه. مالی میگه کسی دیگه ای وجود نداره جوئل، به خودش هم نگفتیم، قرارم نیست درد بکشه، این برای بشریت لازمه. اما جوئل نمیخواد یه بار دیگه یه عزیز دیگه رو از دست بده. مالین قبل از اینکه جوئل بتونه کاری بکنه به سربازاش دستور میده که تا بزرگراه همراهیش کنن، اگه هم حرکت اضافه‌ای کرد با یه تیر خلاصش کنن. مالین آخرین یادگاری الی، یعنی همون چاقویی که مادرش بهش داده بود، رو به جوئل میده. جوئل میندازن جلو و 2 تا سرباز مسلح پشت سرش راه میافتن تا بدون دردسر از بیمارستان بیرونش کنن. اما جوئل تحمل همچین چیزی رو نداره. 20 سال طول کشید تا زخم مرگ سارا التیام پیدا کنه، اما این بار دیگه نه. توی راهرو که چراغا روشن خاموش میشن و نور درست حسابی وجود نداره، توی یه حرکت انتحاری هر 2 تا سربازو خلاص میکنه. اسلحه به دست میره توی بیمارستان، تک به تک اتاقا رو دنبال الی میگرده، تک به تک نیروهای فایرفلای رو سرویس میکنه، تمام طبقه ها، تمام سربازا، تا اینکه بالاخره میرسه به اتاق عمل و تق دکتر رو با یه شلیک میکشه و به پرستارا میگه دم و دستگاهو از الی باز کنن. الی بیهوش رو بغل میگیره و با خودش میبره سمت پارکینگ. انگار همه چیز داره بعد از 20 سال تکرار میشه. یه نفر دیگه توی پارکینگ هست، اونم خلاص میکنه که مالین سر راهش سبز میشه. مالین میگه ببین جوئل، فرقی نمیکنه چقدر تلاش کنی، فرقی نمیکنه چند نفر رو بکشی، اون بزرگ میشه، تو هم میمیری. بعدش به نظرت چقدر طول میکشه که مبتلاتی که پارش کنن یا غارتگرا گیرش بندازن؟ تو همین مدت کم براتون این همه
همه از این موقعیت‌ها پیش اومده. جوئل میگه ایناش دیگه به تو ربطی نداره، تکلیفشو تو مشخص نمی‌کنی. مالی میگه درسته جوئل، تو هم مشخص نمی‌کنی. اگه انتخاب با خودش بود به نظرت چه تصمیمی گرفت؟ من که فکر می‌کنم کار درستو می‌کرد. خودت هم می‌دونی جوئل، هنوز دیر نشده، هنوز میتونیم که بشریت رو نجات بدیم. اما انتخاب جوئل متفاوته. مالین رو هم میزنه میکشه، الی رو میذاره صندلی عقب ماشین و میزنه بیرون. خیلی نمیگذره که الی به هوش میاد. الی میگه الان کجاییم؟ آخرین چیزی که یادمه پیش فایرفلایا بودیم. بعدش چی شد؟ جوئل میگه داشتن روت آزمایش میکردن با یه عده دیگه. اونجا خیلی از آدما بودن که مثل تو ایمن بودن، اما آزمایش‌ها هیچ کدوم جواب نداد. بعدش هم غارتگرا حمله کردن به بیمارستان و منم به یه ضرب و زوری بالاخره نجاتت دادم. مسیر به سمت شهرکی که تامی توش زندگی میکنه. البته ماشین بین راه خراب میشه و بقیه رو باید پیاده گز کنن. توی مسیر الی در مورد دوستش میگه یادته گفتم قبلا یه نفر رو کشتم؟ اون یه نفر دوستم بود. همون شبی که توی فروشگاه مبتلا گازم گرفت من تنها نبودم، اونم بود. اون داشت تبدیل میشد، منم مجبور شدم که به سرش شلیک کنم. اول اون، بعدش هم تس. من نمیخوام آدمای عزیز زندگیمو دست بدم جوئل. در مورد فایرفلایا هر چیزی که گفتی راست بود. ازت میخوام قسم بخوری که همه چیز این حقیقته. جوئل برای نگه داشتن الی، برای محافظت کردن ازش قسم میخوره که همه اون چیزایی که به هم بافته بوده واقعیته و این خودش شروع داستانی جدیده. و این بود خلاصه 2 قسمت پایانی از فصل 1، یعنی قسمت 8 و قسمت 9. قسمت 8 یکی از دارکترین و سنگین‌ترین اپیزودهای این سریاله. نقشای فرعی که توی این قسمت اضافه میشن به ما دیوید و دار و دسته و گروهشه. یه آدمی که با ظاهر مذهبیه اما خیلی زود میفهمیم که حقیقت این کاراکتر چیه. دیوید یه شخصیت کاریزماتیکه اما به شدت خطرناکه. رابطه‌اش و نوع نگاهش به الی هم خیلی عجیبه. اول میاد نقشه منجی رو بازی کنه، نقشه ناجی رو بازی کنه، اما به تدریج میفهمیم که داستان از چه قراره. طرف شکاراشو میخوره، یعنی به معنای واقعی کلمه میخورتشون. یکی از سنگین‌ترین سکانس‌های کل سریال سکانس درگیری توی اون سالونه، موقعی که همه چیز آتیش میگیره و اتفاقی که بین الی و دیوید میفته و اونجایی که با چاقو میزنه دهن دیوید دیوس رو سرویس میکنه. اونجا یه نقطه تغییر اساسی توی شخصیت و کاراکتر الیه. اونجا دیگه فقط برای زنده موندن نمیجنگه، بلکه عملاً تبدیلش میکنه به یه قاتل. و ضربه اساسی که این قسمت میزنه اونجایی که جوئل خودش رو به عنوان پدر الی میپذیره، اونجایی که بغلش میکنه بهش میگه دخترم. سکانس خیلی کوتاهه اما بار احساسی زیادی داره. اوج رابطه این دوتا رو همینجا نشون میده. توی قسمت پایانی پازل گذشته الی واسمون تکمیل میشه. یه فلش بک به داستان مادر الی یعنی آنا، اینکه چه اتفاقی افتاده که بدن الی الان در برابر قارچا ایمنه. یه دیتیل جدید و فوق العاده مهم رو برای کل دنیا و کل جهان د لاست آف اس توی اون قسمت فلش بک به ما میده که توی سیزن‌های بعدی و فصل‌های بعدی خیلی باهاش کار داریم. و سکانس قتل عام جوئل توی بیمارستان به شدت بی‌رحم، به شدت خشن و به شدت حرفه‌ایه. هیچ رحمی دیگه توی جوئل تو نمیبینی، همه رو میکشه. اینجا دیگه خبری از اون آدمی نیست که صرفاً چون میخواد زنده بمونه آدم میکشه. اینجا تبدیل میشه به یه ماشین کشتار. دلیلش هم مشخصه، تنها موجودی که براش الان اهمیت داره الیه. همینطور که گفته بود من زندگی میکنم برای حفظ کردن خانواده‌ام و هیچ خط قرمزی هم برای این داستان توی مغز جوئل و توی رفتار جوئل وجود نداره. ولی یه اتفاقی میفته که بعداً احتمالاً ضربه میزنه به این رابطه. دروغی که جوئل به الی میگه برای اینکه جونش رو حفظ بکنه. این دروغه یکی از مهمترین تصمیماییه که توی خط داستانی داریم. قراره پیامدهای خیلی بزرگی توی آینده داشته باشه. اصلا از همین لحظه وقتی که الی حقیقت رو بفهمه که خیلی هم دور نیست، خیلی زود قراره بفهمه، این رابطه میتونه از هم دیگه بپاشه. یعنی به شدت فضای این ارتباط رو میتونه سنگین و ناراحت کنندش بکنه. دلیلش اینه که این خودش میتونه یه نقطه‌ای باشه واسه شروع شک و بی‌اعتمادی بین الی و جوئل. خلاصش که با تمام این اوصاف این 2 تا اپیزود هم تموم شده، کلا فصل 1 رو به پایان رسوندیم. چند وقت دیگه هم قرار فصل 2 رو ببینیم که اونجا چه خبره. در کل اگه بخوایم در مورد سریال یه نقد کلی هم داشته باشیم، حالا که 9 تا رو تموم کردیم و کامل در موردش حرف زدیم که چه پروژه عجیبی هم بود، سریال د لاست آف اس یه اقتباس با وفاداری به شدت جذاب و خوب و با یه عمق احساسی بالاست. بهترین اقتباس تاریخ از یه بازی ویدئویی میتونه باشه. به نظر من که اینطوری هست. رابطه جوئل و الی قلب اصلی
این داستانه و به شکل فوق‌العاده‌ای هم توی سریال بهش پرداخته شده. بازیگری‌ها عالیه، هم پدرو پاسکال هم بلا رمزی. رابطه این دوتا خیلی طبیعیه، پر از دیتیل و جزئیات. جوئل اون آدم شکسته و خسته از دنیاییه که حالا یه دلیلی برای زندگی پیدا کرده. اون طرف الی یه دختر بازیگوش قد مستقله و شیمی بین این دوتا بازیگر جدا از کاراکتری که بازی می‌کنن یکی از نقاط قوت اصلی سریاله که تونسته خیلی باورپذیرتر و جذاب‌ترش بکنه. اگه یه نفر از شما بخواد یه سریال بهش معرفی بکنید، مثلا آقا میخواد بهش لاستافوز رو توضیح بدید، بزرگترین ظلمی که میتونی در حق این سریال بکنی این که بهش بگی فیلم زامبی محور دیگه، جهان آخرالزمانی و نمیدونم زامبیا میان آدما رو بکشن، یه چیزی توی این مایه است. این بزرگترین ظلمی که میتونی در مورد این فیلم بکنی. این سریال اصلا در مورد مبتلاها نیست، در مورد آلودگی و زامبی ها نیست. اصل این داستان در مورد آدماست، انتخابایی که باید بکنن برای بقا توی دنیای بی‌رحم، اینکه میشه اخلاق و زنده نگه داشت یا نه، اینکه ارتباط آدما با هم دیگه چه شکلیه، این شیمی بین آدما قراره چه شکلی باشه. خیلی داستان فراتر از یه دنیای آخرالزمانیه که می‌خوایم بریم مبتلاها رو بکشیم. و برای اینکه خیلی دیگه کشدارش نکنیم و برسیم به پایان بندی این ویدیو، در مورد پایان بندی سریال یکی از مهمترین نقاط داستان اون پایان بندیه. تصمیمی که جوئل برای نجات الی میگیره، حتی اگه شده به قیمت نابودی احتمالی درمان، به قیمت نابودی کلی بشریت انسان. حالا ما باید منتظر بمونیم واسه فصل بعد، ببینیم فصل بعد قراره چه اتفاقایی بیفته. خیلی هم قرار نیست منتظر بمونیم، فصل 2 نزدیکه، یه چند وقت دیگه منتشر میشه و یه سریال احساسی، درگیر کننده و به یاد موندنی که فقط واسه طرفدارای گیمش نیست. هر آدمی میتونه مخاطب این سریال باشه و دوستش داشته باشه و جذبش بشه. خیلی ممنونم که وقت گذاشتی و این ویدیو رو تماشا کردی. کلا خیلی ممنونم که این پکو همراه ما بودی. لینک دونیت رو بچه‌ها اضافه کردیم توی کامنت ها. اگه دوست داشتید میتونید از اونجا حمایت کنید ازمون که خیلی ازتون ممنون میشم و جیگرتون قربون. اگه ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن، کانال خودت رو سابسکرایب کن. از اینکه وقت گذاشتی ویدیو رو تماشا کردی ازت صمیمانه متشکرم و در پایان مثل همیشه بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.